علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. پایان ما با همین رحمان پدرسک همین کی رحمانوف گوش کن کلاغاو سی پر لعنت. وقتی که تو وظیفه را با نمیدونم با وزیرات میفروشی، با نمیدونم کرسی ها را میگیری میفروشی، تو چی فکر میکنی که همون لعنتی های همون وزیرای تو ای که جا پول میگیرن که ترا میورن چمدان قطع پول میتن، همون لعنتی ها با پول میگیرن، با معاونای خودش میگیرن، معاونش ای پچینیانش میگیرن، همه که پچینیانش اومده ای شهروند عادی پول جمع میکنه، ای دیرکتر مکتب ای طلبا جمع میکنه، ملیساش از شهروند جمع میکنه، جایش از شافیورای یعنی خلق عادی جمع میکنه، پول میبرن در کسایت میدازن. آخه بیزار شدیم ایامی دولتی آخه کفر نشو ایامی تاجیکستان هم بیزار شدیم ای دست ایتراخ. بله با خدا قسم اکرم محمد اقبال دست تندر نکنه با پیش فقط یعنی الحمدلله که ما انشاءالله که بیدار شدیم یعنی گفته سمشون که بخزیم برادرها بابول هیچ کس نشیم. این لعنتی را همین پدرای ما اشتباه کردن که آوردن سر قدرت موندنش، در اون وقت اینا نمیدونستن که در آینده این حرامخور میشوه، یا فکر میکردن که در آینده ما مملکتمون آباد میشوه. نه که لعنتی همه را نیست کرد، همه اولش آورد در سر وظیفه بوند، همه شرمردایی که آوردن سر وظیفهش موندن همه او را گرفت نیست کرد لعنتی. خب مراجعت ما بر رحمان و فهمیه که پدرسک تو آینده تمام شدگی، نه خودت دیگه نه اولادت یگان مردمی فقیر مهاجر تاجیکستان دیگه به شما نه احترام داره، نه اعتبار داره، نه باوری داره. برین گم شین از سر وظیفه. بیزار شدیم ایامی مهاجرت 15 سال میشود در مهاجرتم. بله باقی خانواده هم سربلند باشین. سلامت باشین. محمد اقبال خداوند حفظتون کنه. ما از کسی تهرس و ترس نداریم. با همین خاطر مردم به شما دیگه باور نداره، مردم به شما اعتماد ندارن، مردم به شما تماما باور ندارن که شما کی هستید دیگه، چون که شما تا امروز فریب کردید، تا امروز غارت کردید، تا امروز تجاوز کردید، تا امروز کراپسیا پول مردم خوردید، تا امروز به این ملت عادی‌ترین رحم روا ندیدید. شما انا همین مقامات هستید. سیاست خیرتمندانه پیشوای ملت انا همینه. سیاست خیرتمندانه پیشوای ملت دولت تاجیکستان در قشاق زده ترین دولت، در دولتی کروپسیون دولت در دنیا در رده های اول قرار میتید. دولتی که حقوق بشر پایمال میگردد و گوسدیپ امریکا میگه که تاجیکستان در بدترین حالت قرار داره، با نام اکستریمیست تروریست مخالفای سیاسیش داره از بین میبره. شخصی که دعوای میتینگ کرد محمود آدینایف بردن اونا زندان کردن 2 ماه در توقیفگاه. برای چی؟ برای اینکه چرا گفتی که میتینگ این مردم دیگه اجازه نمیگیرن از رستم فردا، ای رستم اجازه نمیگیرن، ای آزادت. این مردم میخزن میرن با پیش قصرت، بعد اون وقت میفهمی که بدون اجازه با پیش تو میآین. رحمانوف خوب دقت بکن، این ملت غلام شما نیست. این ملت دیگه شما را طاقت نمیکنه. این ملت دیگه صبرش لبریز شده است. تو همینجا آمده است پر شده است دیگه جنایتون شما. مردم دوران با ما جنگ میکنن که چرا شما راه پیدا نمیکنید که رحمانوف برود از قدرت. ملت دیگه از ما داره طلب میکند. من هم دیگه از آنچه که ملت داره طلب میکند خسته شدم دیگه تنها گپ گوش کردن. تنها ملت برای من از ما طلب میکند که چرا شما کاری نمیکنید که رحمانوف از قدرت برود. رحمانوف دختر دامادهای بشمار شبگیرا برود اینجا. مردم خسته شدن از شما. رحمانوف تخمینه و آزاده و داماد پاماد همه تا بقب، جنایت و ظلم بس کنید، کروپسیا را بس کنید، مرزبان ها از مردم پول نگیرید، از الله بترسید. اوخی این چی جبر است؟ این چی ظلم است؟ به خاطر چی اوخی؟ با کدام گناه این ملت با این حالت آورده رساندید شما؟ دیگه این ملت صبر طاقت نمیکند. طاقت این ملت تاق شد دیگر. برای یک برآمد کردن در روسیه جوان قپیدن که بیا سفارت بیا. برای چی تو در افق تv برآمد کردی و حمایت از محمود آدینایف کردی؟ برای چی نکنن حمایت از محمود آدینایف؟ برای چی حمایت از پیر محمدزاده عبدالستار نکنن؟ برای چی حمایت از ژورنالیست های بازداشت شده نکنن؟ برای چی حمایت از ژورنالیست هایی که سازمان ملل متحد توصیه داد و گفت که اونها بدون قید و شرط آزاد شود؟ برای چی سیف الله زاده 70 چند ساله؟ برای چی زبیدالله رازیقی 70 چند ساله؟ برای چی جلالدین محمود فقی 6 در زندان برآمد باز دوباره اونا برده زندان کردی؟ برای چی داملا فیض‌الدین اسلام دینی فیض‌الدین بی فیضلی بدون گناه برده زندان کردی؟
برای چی مردمی که زندان شدند و برآمدن باز دوباره دارید اونها را زندان میکنید؟ آیا از حقوق اینها حمایت کردن کار شهروندی ما نیست؟ رسول اکرم میگه شخص خواب کنه در خونه ولی همسایش گرسنه باشه والله لا یؤمن، ایمان ندارد. وقتی ما میبینیم که چشم اون زنی اون مرد برده زندانش کرده گریه دارد، یتیماش و فرزنداش دارن گریه دارن به حال اون، آیا من مرد باشم باید در خانه بشینم و نگاه کنم که سیاست پیش گرفته پیشوای ملت اساس گذار صلح و وحدت دارنده 7 دختر و 4000 داماد و یا دامادهای بیشمار ممکن عددش از اینم زیاد باشد؟ ما باید بشینیم صبر کنم تماشا کنم گوش کنم شما را. من باید بستم که ها خیلی من هیچی نگفتن، فردا نوبت منم میرسه، والله فردا نوبت هر یک تک تک ما و شما میرسد. فردا رحمانو به کسی تو امروز رحم نکرده است و در آینده هم رحم نمیکند. آیا رحم به سنگک کرد؟ آیا رحم به فیضلی کرد؟ آیا رحم به غفور سیدوی کرد؟ آیا رحم به یعقوب سلیم کرد؟ آیا رحم به قوتوف کرد؟ خوب بدونید آیا رحم به اونانی که دوستیوف که تا این روز همراهش بود حزبش تشکیل کرد، رحمانوف سواد حزب نداشت، یک شته در کونش نزد سرش کرد؟ آیا رحم به محمد سعید عبیدالله کرد؟ آیا رحم به کی کرد؟ رحمانوف رحم به من تو میکند، رحم به یک آدم عادی میکند. محمد سعید عبیدالله تا حاضر را برد رسوندش، دوستیوف آورد حزبش تشکیل کرد رفت رسوندش. کجا شدن اونا؟ کدامش ماندن باقی؟ فکر دارد رحمانوف به مردم عادی رحم میکند؟ رحمانوف به هیچ کس رحم نمیکند. برای اینکه رحمانوف و رحم یک جا نمیشود. رحمانوف به مانند زن از گاه قهر میکنه. او وقتی که زنک یک میگه قهر میکنه، رحمانوف به مانند زنه یکی یک گپش میگه قهرش میکنه. قهرش کرد تمام دیگه قدرت داده است مجلس امنیت امر میکنه که نابود کرده شود. رحمانوف است این. هیچ وقت رحم با این یک جا نمیشود. هیچ وقت این با پیشرفت و اقتصاد یک جا نیست. دست شمه باردارش کمش پیش با پیش میگه دخترات گفتی با پیش میگوی دختر گفتی دخترات دامادات گفتی با پیش مردم تجاوز کنه، با پیش مردم غارت کنه، با پیش برق خاموش کنه، با پیش چیکار کنه؟ مسجدا رو با پیش رس کنید، با پیش کروپسیا بگیرید، با پیش ماجرا پر روان کنید تا دامادا و دخترای من بخرن سر شوند. کدام با پیش؟ چی با پیش؟ کجا با پیش؟ چی پیش روی دیدیم ما؟ باور بکنید این همه آنچه که در کشور میگذرد به مانند یک یعنی حالت هست که مردم دیگه طاقت ندارن اینها را ببینن. همین روز الله شاهد است یا 3 یا 4 ساعت خواب کردم. تا صبح برادرانی با من صحبت کردند و من نوشتم و اونها گفتند و من نوشتم. برنامه آماده کردم. برادران شاهد هستند که حتی از مسکو هم نوشتن که ساعت 3 از 4 از چرا خواب نمیکنید شما؟ ما دیگه خواب ما نمیبره از این ظلم این ملت. ما هم زندگی داریم، ما هم جوانیم، ما هم میخوایم استراحت داشته باشیم، ما هم میخوایم بریم در برای همسرمون بدونیم خواب کنیم. ولی نه، خواب برای ما حرام است، برای ظلم رحمانوف. خواب رو بر خودمان حلال ندانسته ایستیم. برای اینکه من خواب کنم زنی تاجیک تجاوز شده است، مادر تاجیک اشکش در پر روش، بچهش در زندان است، شوهرش در زندان است. زنها یگان برادری مسلمان پیدا هست که 2 هفته قبل خداوند اجر بده و برادر که برای 27 زن تاجیک بردن یعنی که خوراکه دادن. همون زنهایی که گریه کرده بود تا به حال زنگ بزنن میگه چیزی خوردن در روسیه نداریم، ما هیچی نداریم میگه بخوریم. منم اخی سرمایه دار نیستم که برای اونها یگان چیز بتیم. در روسیه مردایش که پیدا شد زنگ بزنید تا رقم همون زنا را براتون بتیم تا بگیره برای چیزی خوراکه براشون بگیره برای بتیه تا اینکه بخورن در این سردی. در مسکو کار ندارن، در زمین کار میکرده بودستن. 27 زن در یک جا نانی خوردن ندارن، دکومنت ندارن. آیا مردان تاجیک همون تاجرایی که در روسیه هستی از رحمانوف کمک کردن او به این زنا کمک نه؟ او به این مادرای تاجیک که در روسیه ایستاده هستند و وضعیت وخیم خراب دارن به اینا کمک نه؟ رحمانوف کمک کردن تو برای تو روز قیامت حسرت می شود. دستگیری رحمانوف در این دنیا حسرت برای شما روز قیامت است. هر یک جنایتی که از رحیم و از حاج عمرش از دیگرش رسیده سن باور بکنید من یگان قاری یگان ملا یگان کس نگفته است که برای اینو یگان کار نکرد. میبینید که برنامه های پای در پای از همون تاجرایی که با رحمانوف همکاری دارن از اونها نشر کردن میگیرم. دیگه صبر تمام. هر کسی که با رحمانوف است همین خیل است. خب برادر قیام که اون هفته گذشته از دیاسپوراهای تاجیک در شهری چی بود؟ سنت پترزبورگ بود، از دنیا گذشته است. روز دوم ما گفتیم، روز سوم صبح از دنیا گذشته است. خب دیگه این مقدرات الهی است. یعنی ما چی نداریم، ولی باید بفهمید که کمک کردن به رحمانوف انا میخیل با یک وضع ناخوب از دنیا میگذرید.
به همون خاطر دست از کمک کردن رحمانوف بردارید. آقای تاجرایی که در روسیه هستید از الله شرم دارید. وقتی که قیام کمک میکرد پرکلاتکای زنی فاروق کی میگن شورخ سعید فراوان میکرد، شورخ سعید پس از مردنش یکون کار کرد، مردش جنازهش رو بردن کلوب، از کلوب آوردنش بعد به وحدت. در روز جنازهش چی شد؟ عکسای جنازهش برای من فرستادن. برادرای اصلاح ده همه جا کار کردیسن. شما فکر نکنید که اصلاح همین تا یک چیزی است که آرام میشینه و هیچ کاری نداره. اصلاح ده همه جا کار کردیسن.